دیتابیس وجود داره. از اونجایی که ما میخوایم با دیتا کار بکنیم، یه سری موارد رو اینجا با همدیگه بررسی بکنیم، نیاز داریم که یک سری کلید واژه ها رو یاد بگیریم و بهشون تسلط پیدا بکنیم. و یه نکته رو من خدمتتون بگم، ما ناچاریم که سر کلاسمون از یک سری کلمات انگلیسی استفاده کنیم. مثلا ابزاری که داریم یاد میگیریم ابزاری هست که زبانش فارسی نیست. بعضا ترجمه کردن یک سری از کلمات ممکنه ما رو به اشتباه بندازه، اون مفهوم رو به درستی برای ما جا نندازه. و اگر هم که شما میخواید تو این حوزه کار بکنید، نیازه که به این کلمات تسلط پیدا بکنید. خیلی هم چالش برانگیز نیستن، انقدر ما سر کلاس اینو تکرار میکنیم که دیگه برای همه دوستان جا بیفته. حالا بریم سراغ تعریفی که تو این حوزه برای ما اهمیت داره. اولین تعریف پایگاه داده هست که پایگاه داده مجموعه‌ای از اطلاعات ساختاریافته یا داده است که در سیستم‌های کامپیوتری ذخیره میشه. اگر که پایگاه داده در یک سازمان حالا با ابعاد نسبتاً بزرگ پیاده سازی بشه و اونجا حالا دیتابیسی داشته باشن، عموماً نیاز دارن که یک ادمین دیتابیس هم داشته باشن که حالا موضوعات و مشکلات و چالش‌های مربوط به دیتابیس رو بتونه مدیریت کنه. حالا در دیتابیس ما داده ها در قالب جداول یا تیبل ها ذخیره میشن. معمولا هر تیبلی که داریم داده های با موضوع مشترک رو در خودشون ذخیره میکنن. مثلا من اگر دارم در دیتابیسم، در سیستمی که دارم اطلاعات مربوط به فروش رو ذخیره میکنم، احتمالا یک تیبل دارم برای محصولاتم، یک تیبل دارم برای مشتریانم. بنابراین هر موضوعی که وجود داره تیبل خاص خودش رو احتمالاً داره. تعریف بعدی تعریف رکورد هست یا ردیف های داده. هر جدول من از تعدادی ردیف داده تشکیل شده که حالا اطلاعات مربوط به اون جدول رو به من میتونه ارائه بده. مورد بعدی ستون یا فیلد ها هستن که یک ویژگی خاص مربوط به اون جدول رو به من ارائه میدن. مثلا من اگر دارم جدول محصولاتم رو بررسی میکنم، احتمالا یک ستون دارم که اسم محصوله، یک ستون دارم رنگ محصوله، برند محصوله، حالا ابعاد محصوله و بقیه موارد. بنابراین هر کدوم از ستونها یک ویژگی خاص از اون اطلاعات رو به من ارائه میدن. عنوان فیلد هم که مشخصه، مربوط به عنوان ستون هست. یه موضوع مهمی که تو این فضا وجود داره، از اونجایی که ما میخوایم به یک پارچگی برسیم، از اطلاعات و داده ها به بهترین شکل ممکن استفاده کنیم، نیاز داریم که ریلیشنشیپ بین جداول ایجاد بکنیم. این ریلیشنشیپ از طریق ستونهای مشترکی که وجود داره ایجاد میشه. ما در ادامه خیلی راجع به این موضوع ریلیشنشیپ ها، چه در فضای مفاهیمی که بررسی میکنیم و چه در فضای نرم افزار، خیلی مفصل صحبت میکنیم. موضوع خیلی مهمیه. حالا صرفا بخوایم با واژه‌اش آشنا بشیم، ریلیشنشیپ بین جداول ارتباط ایجاد میکنه و این ارتباط از طریق ستونهای مشترک هست. یعنی من اگر که بخوام جدول سیلزم با جدول پروداکتم ارتباط داشته باشه، هر کدوم از اینها یک ستون دارن که منجر به برقراری این ارتباط میشه. مورد بعدی کوئری هست که کوئری در واقع به قولی میتونیم بهش بگیم که ما از داده ها پرسش میکنیم، از داده ها سوال میپرسیم. در واقع وقتی که میخوایم اطلاعاتی رو از جداول دادمون استخراج بکنیم، نیاز داریم که به اصطلاح کوئری بزنیم. حالا شاید شما دوستانی که با اسکیول سر کار داشتن یا حالا مثلا شنیده باشن که میگن کوئری بزنیم. حالا توی فضای اسکیول کوئری زدن به این معنیه که ما از جدولمون اطلاعات بپرسیم، اطلاعاتی رو حالا بخوایم از جدول دریافت بکنیم. حالا ما کوئری رو صرفاً محدود به فضای بی آی و حالا در واقع دیتابیس و غیره نمیبینیم. شاید براتون جالب باشه که ما سوالاتی که از گوگل میپرسیم و حالا اون مواردی که هر روزه ممکنه چندین بار به گوگل مراجعه بکنیم و ازش بپرسیم، یک جور کوئری زدنه.
کوئری زدن توی فضاهای مختلف شاید نیاز داشته باشه که زبان خاص خودش رو ما ارائه بدیم. مثلا فضایی مثل گوگل ما هر سوالی که داریم رو سرچ میکنیم، اونجا مینویسیم و در واقع پاسخ رو به ما ارائه میده در دسته‌بندی های مختلف. ولی توی فضایی مثل SQL سرور ما نیاز داریم که به زبان کوئری نویسی SQL تسلط داشته باشیم، یا اگر فضامون MySQL به زبان کوئری نویسی MySQL، یعنی هر کدوم از این فضاها زبان پرسش و پاسخ خاص خودشون رو خواهند داشت. کوئری صرفاً برای پرسیدن سوال و درخواست اطلاعات نیست. ما بعضاً کوئری هایی داریم که به ما کمک میکنه که اطلاعات جداول رو تغییر بدیم، اطلاعاتی به جداول اضافه بکنیم. مثلا دستور اینزرتی که میزنیم، کوئری که میزنیم، به ما کمک میکنه که اطلاعات جداول رو در SQL اضافه بکنیم یا دیلیت بکنیم، حذفشون بکنیم. بنابراین کوئری زدن این کاربرد رو هم میتونه داشته باشه. دو تا از مهمترین عبارت‌ها و حالا شاید عبارت‌هایی که ما در ادامه هم خیلی بخوایم ازشون استفاده بکنیم، پرایمری کی و فارین کی هست. پرایمری کی ستونی در جداول هست که مقادیر منحصر به فرد در هر رکورد داره. یعنی هر جدولی که من بخوام توی یک سیستم BI داشته باشم، بهتره که حتما پرایمری کی داشته باشه و یا در صورت نیاز فارین کی هم داشته باشه. پس پرایمری کی یکی از ستونهای جداول منه. هر جدول پرایمری کی داره و ویژگی پرایمری کی اینه که مقادیر تکراری نداره. فرض کنید که ما جدولی داریم برای پرسنل سازمانمون، هر کدوم از این پرسنل کد ملی خاص خودشونو دارن یا شماره پرسنلی خاص خودشونو دارن، یا اصلا ما بهشون یک آیدی رو میدیم. این آیدیه میشه پرایمری کی من، منحصر به فرده. من هیچ دو پرسنلی ندارم که آیدی یکسانی داشته باشن. مورد بعدی هم فارین کی هست که فارین کی یا کلید خارجی به من کمک میکنه که برای ایجاد ارتباط بین جداول از این ستون استفاده کنم. یعنی اگر که من بخوام بین دو تا جدول مثلا فروشم و مشتریانم ریلیشنشیپ برقرار کنم، ستون پرایمری کی در جدول کاستومر و ستون در واقع فارین کی در جدول فروشم این ارتباط رو ایجاد میکنه. حالا فارین کی میتونه مقادیر تکراری داشته باشه، چرا که مثل مثالی که من خدمت شما عرض کردم، در جدول فروش من میتونم مشتریانی رو تکراری داشته باشم، یعنی رکوردهای فروش من شامل مشتریان تکراریه. ولی خود جدول مشتریان نباید مقدار تکراری مشتری داشته باشه. هر ردیف صرفاً باید راجع به یک مشتری صحبت بکنه و مشتریان تکرار نشده باشه اطلاعاتشون. اون پرایمری کی تکراری نباشه. ویژگی پرایمری کی اینه که تکراری نباشه. حالا ما بعدن که سراغ نرم افزار هم بریم، شما خیلی بهتر به این مفاهیم تسلط پیدا خواهید کرد، باهاش آشنا میشید. ما انقدر اینا رو تمرین و تکرار میکنیم که برای همگی به خوبی جا بیفته، مخصوصا پرایمری کی و فارین کی و ایجاد ریلیشنشیپی که بین جداول میخوایم داشته باشیم. خب، تعاریف حوزه دیتابیس رو با هم بررسی کردیم. بریم سراغ تعاریفی که در حوزه BI وجود داره. ما در حوزه BI تعاریفی رو داریم که خیلی پرتکرار، ممکن ازشون استفاده زیادی داشته باشیم. حتی میتونیم بگیم که یه جورایی مبنای کارهایی که میخوایم انجام بدیم، اون زیرساخت کارهامون رو در واقع وقتی میخوایم ایجاد بکنیم، این مفاهیم به ما خیلی کمک میکنن و مورد نیازمون هستن. دو تا مفهوم فکت و دایمنشن خیلی برای ما کاربردی هستن. ما جداولی که در سیستممون میخوایم ایجاد بکنیم، طراحی بکنیم، یا در قالب فکت هستن یا در قالب دایمنشن. حالا منظور از فکت چیه؟ فکت در رابطه با اون تراکنش های سیستم صحبت میکنه. تعداد رکوردهاش خیلی زیاده. منظور از فکت عبارت فاکتور نیست. منظور از فکت اون رویدادهای سیستمه، اون وقایع سیستمه که داره اتفاق میفته. فرض کنید که شما یک سیستم حالا در واقع فروش دارید، هر ردیف جدول فکتتون معرف یک رویداد فروشه. مثلا شما فرض کنید که یک فروشگاهی وجود داره، افراد میان اونجا خرید میکنن
پای صندوق که میان حالا حساب بکنن، هر دیتایی که داره توی فاکتورهاشون ذخیره میشه، اینها در قالب یک رکورد فروش توی سیستم ما ذخیره میشن. هر رویداد ما در جدول فکت داره ذخیره میشه. حالا از اون طرف ما دایمنشن رو داریم یا ابعاد مختلف موضوع رو. همین مثال فروش رو که من خدمتتون گفتم ابعاد مختلفی داره. یکی از ابعادش محصولات هست، یکی از ابعادش مشتریان هست، یکی از ابعادش فروشگاه ها هستن، یکیش زمان هست. ما داریم از جنبه‌های مختلف به این موضوع فروش، به این فکت فروش نگاه میکنیم. مثلا من میخوام ببینم که مشتری من چه کالاهایی رو خریده، در چه زمانهایی خرید کرده، یا حالا فروشنده این محصولات چه کارکنانی بودن، در چه شعبی اینها به فروش رفته. اینا همه ابعادی هست که من دارم به موضوع نگاه میکنم. ما در جداول دایمنشنمون اطلاعات توصیفی رو ذخیره میکنیم که حالا معمولا تعداد رکوردها هم محدود هستن. خیلی مهمه که ما قبل از اینکه سراغ حالا پیاده سازی بیای و مصورسازی و غیره بریم، به خوبی دایمنشن ها و فکت رو شناخته باشیم و بتونیم اونها رو به درستی طراحی کنیم و داده های متناسبشون رو در این جداول ذخیره کنیم یا حالا اگر نیاز باشه تغییر و اصلاحی روی اونها به وجود بیاریم. من گفتم که جدول دایمنشن من حاوی اطلاعات توصیفی هست. بنابراین اگر که ما به دنبال توصیفاتی از جنس دایمنشن های مختلف هستیم، مثلا من به دنبال توصیفاتی برای محصولاتم هستم، اینکه رنگش چیه، حالا ابعادش چقدر بوده، قیمتش چقدر بوده مثلا، یا حالا برندش چی بوده، اینا هم باید در جدول دایمنشن ذخیره بشه. ما توی جدول فکتمون صرفا میایم اون آیدی کالا رو میذاریم، یعنی میگیم که پروداکتی مثلا 1001 این کالا بوده. حالا اگر که من بخوام ویژگی های این کالای پروداکت یک رو ببینم، توصیفاتش رو ببینم، باید برم توی جدول پروداکتم ردیف مربوط به پروداکت 1001 رو پیدا کنم و توصیفات مربوط به اون رو ببینم. حالا این کارها دستی انجام نمیشه، ما نیاز نداریم که هر دفعه بریم سرچ بکنیم. ما اینها رو از طریق ایجاد ریلیشن ها برقرار میکنیم و وقتی که میخوایم توی فضای پاور بی آی یا حالا فضاهای دیگه از این اطلاعات استفاده کنیم، این ریلیشن ها اینجا برای ما کاربردی خواهند بود. حالا برای اینکه موضوع برای شما دوستان بیشتر جا بیفته، ببینیم که اگر که ما موضوع مرخصی گرفتن کارکنان رو داشته باشیم، یعنی رویدادهای من مرخصی گرفتن باشه، جدول فکت و دایمنشن های من به چه شکلی خواهد بود؟ فکت من شامل اطلاعاتی هست که مربوط به ورود و خروج کارکنانه، یعنی اطلاعاتی که رویداد من رو داره نشون میده. و دایمنشن های من موضوعی مثل کارمندان هستن. برای من مهمه که ببینم چه کارمندانی حالا در واقع مرخصی گرفتن. برای من مهمه که روزهایی که مرخصی گرفتن رو بدونم. برای من یک دایمنشن دی دارم. برای مهمه که ساعت مرخصی گرفتن رو بدونم، یک دایم دیت دارم. و برای مهمه که نوع مرخصی که گرفتن رو بررسی بکنم. بنابراین یک دایمنشن از جنس لیو تایپ هم خواهیم داشت.